ولی این تنها راهی است که میدانم چگونه رفتار کنم، نمیدانم چگونه. من سالها در تئاتر در آن شما کار کردم. در آن به تقلید نیاز دارید که باید یاد بگیرید که چیزهایی مثل این. اما من هرگز آنها را انجام ندادم، شاید به دلیل اینکه نمیدانستم چگونه انجام دهم. شاید من آنقدر پیشرو نبودم. و سپس در مورد اگر من گیرنده هستم، نمیدانم چگونه به آن واکنش نشان دهم. مانند سیلی‌های ساختگی جالب نبود، پس شاید به همین دلیل است. بنابراین اگر از بازیگران لویک شاهود یا نایمان بپرسید، میگویند او اصرار داشت که به او سیلی بزند. لطفاً کسی به او سیلی بزند. که دیگر در نمایشنامه‌هایی که نمیتوانید ضربه بزنید یا مجاز نیست. سیلی زدن به یک خانم خیلی سخت است. با توجه به میزان سیلی که زنان میزنند بسیار طعنه‌آمیز است. از تلویزیون دریافت میکنند، اجازه نمیدهند. نه، به عنوان بخشی از بازیگری. در بسیاری از کانال‌ها گفته شده که انسان دیده نمیشود. سیلی زدن یا ضربه زدن به هر زن روی صفحه نمایش مجاز نیست. این واقعاً اطمینان بخش است که بسیار خوب است.